ابی اسید میگه که ما همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم نشسته بودیم. یک جوانمرد از بنی سلمه نزد پیغمبر آمد. گفت پیغمبر نازنین پدر و مادرم مردن رفتن. آیا بعد مردن پدر و مادر بالای فرزند حق دارد می یا نمی؟ در زندگی خدمتاشون کردیم، دعاشون گرفتیم، لیکن امروز مردن نیستن. من دیگرای نگاه میکنم پدر و مادر دارن، در پدر و مادرشون خدمت میکنن، من هوس میکنم، لیکن پدر و مادری من مردن. بعد مردن من چیکار کنم که روی پدر و مادری من از من خرسند شود؟ بعد حبیب خدا صلی الله علیه و سلم گفتن قال نعم، گفتم بعد مردنم پدر و مادر بالای فرزنداش حق دارن. و پیغمبر نازنین گپ زدن چی حق دارن؟ بعدن گفتن الصلات علیهما، گفتن در حق پدر و مادرت که از دنیا گذاشتن در حقش دعا کن. و فرزندی که نماز نخواند در نمازش اللهم اغفر لی و لوالدی نگوید، از این خیلی فرزند بی نماز اما یک سگ خانه خوب نیست خانه حمایه میکند. فرزندی که پدر کلام کند، خانه گریتیت، زنتیت بوایه رساند و فرزند پیشونش در زمین مانده بعد و اتحیات اللهم اغفر لی نگوید، اون فرزند چی فرزند برادر عزیز؟ و پدر و مادرم مردن، ما هم دست برداشت دعا نکنیم ما صدقه نام فرزندی شویم. زنانی باردار ای مرد هوشیار، اگر وقتی ولادت مار زایند، از آن بهتر به نزدیکی خیرتمند که فرزندان ناهموار زایند. فرزند ناهمواری که 5 وقت نماز ندارد، در حق پدر و مادر دعا نمیکند، از این فرزند یک مار خوب برادر عزیز. زن مار تولد میکرد خوب بود این فرزندی که بعد مردن پدر و مادر یا در زندگیش گم که در پدرت لعنت گن، این فرزند چی فرزند برادر عزیز؟ فرزندی که بعد مردن پدر دعا نکند، بعد مردن پدر در حق پدر یک قربانی هم نکند، این فرزند چی فرزند برادر عزیز گرامی؟ تا این خیلی فرزند کلام کردن یا بقیه کلام کن کش مردم صدقه کن و ثواب داره. گفت یکم گفت الصلات علیهما، در حق پدرت دعا کن، در حق پدر و مادر دعا کن. گفت بعد چه پیامبر؟ ولی استغفار لهما، در حق پدر و مادر دعای مغفرت کن. خداوندا این پدر من اینگونه فرزند بود که این که میخستی و میخفتی، زن و فرزند و مال میگفتی، بے وفا بود از مال و جفت، نزد پروردگار خود چه خواهی گفت؟ میخزی زن، خامر زن و فرزند، همه کار برای زن و فرزند. بعد مردنات که زن و فرزند دعا نکنن چگونه چی بدل کنم این فرزند؟ گفت دویم حق پدر و مادر بالای فرزند همین که در حق پدر طلب مغفرت کن. خداوندا من سبب شدم پدرم نمازش قضا کرد، من سبب شدم آتم نماز نخوان، من گفته گندم درا بود نماز قضا میکرد. خداوندا به خاطر من گفته پدر و مادرم گناهگار شد، خداوندا پدر و مادر مرا مغفرت کن. فرزند طلب مغفرت نکند چی فرزند برادرم؟ سیوم گفت چی حق دارد؟ گفت انفاذ عهدهما من بعدهما، گفت وقت پدر و مادرت مردند و به تو وصیت کردن، وصیت های خوبش بجا بیار. حالی نگاه میکنی بعضی نفرهایی که میمونن میگه ای من برده در فلان قبرستان در پیش ایشان ها گار کن یا در قد ره گار کن یا ایجا گار کن. نه، این وصیتش باطل میشد. در مذهب ابو حنیفه کسی که در قبرستان دارد و از قبرستان قشلاق 3.5 کیلومتر مرده دور برده گار کند، همون مرده هم گناهگار میشه، بچه‌اش هم گناهگار میشه. در شریعت جایز نیست برادران. 2 میل 4 کیلومتر هم نه در قشلاقت قبرستان داری، آتت وصیت کرد که من برده پیش اولادام گار کن، من برده در قد ره گار کن. همین وصیت بجا آورده تو گناهگار میشی، آتتم در قبر عذاب میکشم. قبرستان قشلاق چیکار کرده است که با دیگه جا میبرده ویا؟ در زندگی مردم کمبغل نظرت نمیگیری، با بعدی مردن با قبرستان قشلاق نظرش نمیگیرد. این قبرستان بیرون گار کنی خیلی وصیت میکرده گویا. در حق دعای مردم چی میشه؟ صغیرت خوب تربیت کن، در حق صغیرت دعا کنه داخل. این صغیرت که دعا نکرد اون مردم دعا میکنن بعد.
در پیش همون مزار که میزنن، هم مندفع موندگی جانومه که میگذارد تو دهه داشت اگجا میزنی. هر روز موزیک گوش میکنی با عذاب قبر سخت میشه در قبرستان. با همین قدر جایز نیست برادرها در قشلاق که قبرستان باشد، از قبرستان قشلاق 3.5 کیلومتر دور برده گور کنن، وصیت نت پدر و مادر وصیت چه بجا آوردی گناهگار میشی، بجا نبیار برادر، جایز نیست. در هم مکتبای فتوا هست برادرها. من ایشان زاده، من پیش ایشانا بر، من اینجا من وطنم بر، من این همین قبرستان وطنی تو که جای ما وطنی تو. با همین خاطر برادر انا این وصیت های ناخوبش باطل میشه، جایز نیست، بجا آورده گناهگار میشه. بعدن گفتن که وصیت های خوب کرده باشن، وصیت بجا بیار. بعدن وسیله الرحم التي لا توصل الا بهما، وقتی که پدر و مادرت مرد با خش و تبار خاله و عمهات رو آمد کن، با عمک ها و تقاهات رو آمد کن. و اکرام صدیقهما، رواه ابو داود، دوستهای پدر و مادرت که رو آمد کن، اونها رو احترام کن. و امروز درباره دوست چی گردن؟ امروز جنو عمک میزنن و این درباره جوروش اگجا دوستی میکنن. امروز مردم ما فرزند پدرها گوشت تنفری دارن و این داود جوروی آتش نغز میکند. امروز اکش من نغزی نمیکند و اکش پس تاوید میکند، اکش میفروشد، اکش دستود میتد، اکش عدل میتید و این دامنت نغزی میکند. خدا ترسیدن در کار برادر از گرامی، خدا ترس. این دنیا میگذرد میرد، این مشینیکی که میکنی، این پستاویتی که میکنی، این کیدتی که میکنی، این حقی مردمی که میخوری در همینجا میخوری. یه روز میموری قبرستان میری، انا اونجا حساب کتاب بسر میشد، دیگه دور رویگی نیست. سربلندی گربی خواهی با همه یک رنگ باش، دور رویه نشو برادر. قالین از صدرنگی خود زیر پا افتاده است. بعدن گفت با دوستهای پدرت نیکی کن. ان عبدالله ابن عمر ابن دینار، عبدالله ابن دینار میگد که من همراهی عبدالله فرزند عمر بودم. انا رجل من الاعراب، یک اعرابی، یک مردم کوهستانی صحرانشین با همراهی لقیه بطریق مکه فسلم علیه. یک اعرابی آمد و در عبدالله فرزند عمر سلام داد، گفت السلام علیکم و رحمت الله. ملاقات کردن در شهر مکه. و حمله علی حمار کان یرکبوه و آتاه امامه کانت علی راسه. یکی فرو مرد گفت که تو فرزند عمر نیستی، عبدالله نیستی؟ گفت بله من عبدالله. گفت من نشناختی؟ گفت نشناختم. گفت من رفیق پدرت میشم، من دوستی پدر تو میشم. عبدالله فرزند عمر از بالای خر فرو آمد، در سرش سله بود، سله در بالای سری همون اعرابی قشلاق مزه که یک کوهستانی کم بغل بود، سله شکلی در سرش مان. گفت برادر پیاده؟ گفت پیاده. امی خری من اگه رو گفت، خرش هم هدیه کرد، سالش هم داد، خرم داد. گفت که تو دوستی پدری منی. گفت امی خرم حق تو، از آن تو، ساله همین تو، فناد به خدا. بعدا مالک دینار گفت که فقلنا له، بعدا گفتم یک نفره که راست میگوید دروغ میگوید که مقصد که من پدر تو را میشناسم و هم یرزون بالیسیر، این به همین از سالت هم میدادی کفایه بود، یک کم بغل بود، این خره برای چی داده که پیاده میگردی؟ بعدن چی گفت؟ فقال عبدالله این ابا هذا کان ود لعمر ابن الخطاب. گفت این مردکه، پدرش دو روایت است، یک روایت دیگه که همین قصه نقل کردم، این دیگه خیلی نموده است، دو حدیث از این باره. گفت این بچه که من گفت سالم دادم، خرم دادم، پدر همین با پدر من عمر جورا بودن. ولی گفت دوست پدر من بود از آتی همین. من از پیغمبر صلی الله علیه و سلم شنیدم و این سمیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، من خودم از پیغمبرمان صلی الله علیه و سلم شنیدم که این ابر البر صلة الوالد اهل ود ابیه.
گفت من از پیغمبرمان صلی الله علیه و سلم شنیدم که پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که از همه کاری خوب در دنیا بعد مردن پدر و مادر این هست که با دوستان پدر و فرزندان دوستان پدر نیکی کردن. من این کار به خاطر کردم با دوستی پدرم فرزندش خوبی کردم که در قبر روح عمر پدر من از من شاد شود.